دارخوز تیوی. دوستان عزیز سلام. با یکی از خفن‌ترین خرس‌های دنیا و با یکی از خفن‌ترین مهمانای برنامه در خدمت شما هستیم. این شما و این مهمان ویژه برنامه ما خربابا. سلام عرض میکنم خدمت بیننده‌های عزیز. به برنامه پسرم خوش اومدید. موضوع برنامه امروز ما در مورد معضلات کودکان نسل قدیم هستش، یعنی زمان کودکی پدرها و پدربزرگای ما. جناب خربابا، میتونید بر ما از مشکلات دوران قدیم بگید؟ اصلا مشکلی داشتید؟ هی پسر، همین که 23 تا خواهر و برادر باشید خودش مصیبتیه. اوه، یعنی خونه شما 23 تا اتاق خواب داشت؟ نه پسر، طویله ما فقط یه اتاق خواب و یه دونه حال داشت. پس یه جا میشدین؟ پسر، داستانش مفصله، ولی اول بذار تا یادم نرفت در مورد پیژامه صحبت بکنم. توی خونه ما در 15 تا پیژامه بود. هر کی که صبح زودتر بیدار میشد پیژامه تمیزتر میپوشید و میرفت مدرسه. هر کیم که دیرتر بیدار میشد مجبور میشد کهنه‌تر بپوشه. به چند تای آخرم اصلا نمیرسید. مجبور میشدن 2 تا برگ درخت موز یا برگ بابا آدمو بگیرن و بزنن جلوشون و برن مدرسه. تمیزی و نو بودن پیژامه میفهمیدی که کی زودتر بیدار شد. یعنی هر که شلوار یکی دیگه میپوشید؟ آره پسر، بذار برات روشن بکنم. پیرخر هر سال عید میرفت پیش آقا زیاکل خیاط محلمونو یه دونه پیژامه واسه خربابای یک سفارش میداد. خربابای یکم پیژامه قبلی خودش به خربابای 2 میداد. اونم پیژامه قبلیشو به شماره 3 و همینطور به ترتیب. چه جالب! یعنی خربابای 2 همیشه شلوار دست 2 داشت و خربابای 3 شلوار دست 3 و همینجور به ترتیب، درسته؟ آره پسر، به ترتیب. اصلا کار پیرخر ترتیب دادن و نظم دادن بود. همیشه فصل بهار که هوا مطالعاتی میشد کارخونه خرباباسازی رو استارت میزد و فصل زمستون ننهار یه خربابا به ناوگان خربابا اضافه میکرد. عیدم یه پیژامه. ماشاءالله به این نظم و ترتیب و قدرت. خب یه سوال داشتم، پیرخر شکم این جمعیت رو چجوری سیر میکرد؟ یعنی ننهار باید به اندازه یه پادگان غذا درست میکرد که؟ پسر، ننهار توی آشپزی استعداد نداشت. در واقع تمام تمرکزش گذاشته بود برای تولید مثل. خدا بیامرز یه غذایی درست میکرد با طعم سگ مرده، اونم حداکثر به اندازه نصف افراد خانواده. یعنی اگه دیر میرسیدی همینم بد نمیرسید. واقعا اون غذا رو میخوردید؟ آره، باید واسه زنده موندن غذا میخوردیم. اعتراض نمیکردید؟ چرا؟ یادمه یه بار اعتراض کردم. ننهار، این چه غذایی درست میکنید؟ تو که داری یونجه مصرف میکنی، خب نمیشه یکم خوشمزه‌تر درست بکنید؟ خفه شو، خجالت نمیکشی؟ ننهار از صبح تا شب داره زحمت میکشه، درد میکشه، تلاش میکنه تا براتون برادر و خواهر تولید بکنه. اون وقت تو یه الف بچه قزمیت ناشکری میکنی؟ بلند شو بزن به چاک تا 3 روز سر سفره نبینمت. پاشو. یعنی تو 3 روز جیرت قطع شده بود؟ آره، تازه این 3 روز حق مدرسه رفتنم نداشتم و باید با گاری کار میکردم. ببخشید یه تماس تلفنی داریم، بفرمایید. الو سلام، ببخشید یه سوال داشتم. بفرمایید. چجوری 3 روز غذا نمیخوردن زنده میموندن؟ احساس میکنم مهمان محترم برنامه یه نمه خالی بندی و چاشنی داستانش میکنن. بالاخره یه جوری شکرمون سیر میکردیم. پشت خونمون یه علفزار داشت که یواشکی از اون علفا میخوردیم. البته پشت اون علفا خیلی خطرناک بود. افراد ناباب در کمین بودن. هر کی که میومد اونجا یا کشته میشد یا البته شما کشته شدید دیگه. بیناموش. اون زمان چون تعداد بچه ها زیاد بود به متوجهی نمیشد. یادمه یه برادرم تب کرد و مرد. یکی دیگه تو حوض افتاد و مرد. یکی هم گم شد و پدر مادرم بعد 2 سال فهمیدن که گم شد. همسایه میگفتن 2 سال پیش گرگ خوردتش. بله دوستان، دقت داشته باشین، بچه گم میشه، پدر مادر بعد 2 سال متوجه میشن.
یعنی نمیکنن حداقل شب به شب یه حضور غیاب بکنن. خب آقای خربابا قرار بود در مورد چیدمان این همه خربابا و پیرخر و ننقار توی یه در اتاق و حال توضیح بدین. تمام خربابا تو همون اتاق خواب میخوابیدن. پدر مادر منم توی حال. خب چرا پیرخر تو اتاق خواب نمیخوابید شما توی حال؟ در واقع چون ما توی حال میخوابیدیم اسم حال رو گذاشته بودیم توی اتاق خواب و چون پیرخرم توی اتاق خواب میخوابید اسمشو گذاشتیم اتاق حال. چجوری جا میشدین؟ خرباباها ردیف اول به صورت خیاری دراز میکشیدن، ردیف دومم عمود بر ردیف اول به صورت حصیر بافت، یعنی سر خربابای 2 روی پای خربابای 1، سر خربابای 3 روی پای خربابای 2، همینطور به ترتیب. عجب آرایش خفنی. فقط یه سوال، اگه نصف شب خدای نکرده زبونم لازم میشد برای رفع حاجت بیرون برین، اون وقت چیکار میکردین؟ راستش رد شدن از لابلای این همه خربابا مثل عبور از میدون مین بود. یادمه فقط یک بار تونستم از این میدون موانع عبور بکنم و خودم به در اتاق خواب برسونم. بعدش هم وارد حال شدم و چند دقیقه بعد برگشتم به اتاق. خربابا چی شد؟ کجا بودی؟ خربابای 3 من گردن شکسته خواستم برم توالت. خب تو حیات مگه با خرس درگیر شدی اینجور شدی؟ کاش با خرس درگیر می شدم. خربابای 3 زمان بدی وارد حال شدم. پیرخر با چوب و چماق شمشیر به جون من افتاد. پیرخر به قصد کشت منو زد. واقعا میخواست منو بکشه. خون جلو چشاش گرفته بودش. من با کلی تلاش قلتون و سینه خیز خودم رسوندم توی اتاق خواب. این چه گویی بود تو خوردی؟ مگه از جونت سیر شده بودی؟ خب همین چه رفع حاجت میکردی دیگه. آخه چجوری؟ منو نگاه کن اینجوری. یکم گیج شدم. شما چجوری از تو حال میرفتین تو اتاق خواب بعد میرفتین توالت؟ این چه معماری بودش؟ پسر یه تویده بود دیگه. اصلا معماری زاهدید که نبود که. همینجور خرکی اومدن چیدن دیگه. خب یه سوال دیگه دارم. جسارتاً شما که میدیدین تویده جای دیگه واسه خربابای بعدی نداره، هیچ وقت به ذهنتون نرسید که با ایجاد مزاحمت و رعب و وحشت واسه پیرخر خللی تو خط تولید خربابا به وجود بیارین؟ یعنی یه جوری امنیتشون رو ازشون بگیرید، یه کاری میکردید، خلاصه جلوی مطالعه میگرفتین این چیزا؟ چرا؟ یه سال مصمم شده بودیم که با نگهبانی و مزاحمت جلوشون رو بگیریم. چند تا از خربابا با چاقو دستشون رو بریده بودن و روی زخمشون نمک پاشیده بودن که بتونن تا صبح بیدار بمونن و کشیک بکشن و نذارن اتفاقی بیفته. اون شب پیرخر کلافه شده بودش تا اینکه حدود ساعت 2 صبح برق قطع شد. برق چرا قطع شد؟ برق قطع نشد، احتمالاً کار پیرخر باشه. باید فیوز رو قطع کرده باشه. یکی بره تو حیاط فیوز رو بزنه. من میرم. یه چوبم همراه خودت ببر، ممکنه بین این راه با عوامل پیرخر درگیر بشی. باشه برداشتم. چیکار نمی‌کنی؟ این که چوب نیست. ولش کن. خربابای 7 سریعا خودش به کنترل رسوند و برق وصل کرد. ولی دیگه کار از کار گذشته بود. پیرخر و ننقار خوابیده بودن. در واقع پیرخر تو همون چند لحظه زهر خودش رو ریخت. بدجوری هم ریخت. زمستون اون سال ننقار 2 قلو زایید. این واسه ما ترس عبرت شد که دیگه چه این غلطی نکنیم. بله چقدر غم انگیز. جناب خربابا، مشکلات و چالش‌های دیگه هم بود که تو اون دوران شما درگیرش شده باشین؟ آره پسر، بحث نامزدی من با مادرت. ولی خب یکم چی؟ اگه نمیشه تعریف کنید بیخیال بشین. نه ولی داستانش مفصله. بله، همکار من از اتاق فرمان اشاره میزنن که تایم برنامه رو به اتمامه و ما ادامه این برنامه رو در جلسه بعد میگذاریم. با مهمان برنامه خداحافظی میکنیم و میریم سراغ بخش پایانی، یعنی کامنت خونی. بله دوستان، رسیدیم به بخش زیبای کامنت خونی. دوستان زیادی هستن که به ما خیلی لطف دارن و همیشه با کامنتاشون شادمون میکنن، مثل آیدی اماد 23، مثل امیررضا 4139، وحید خیبری و خیلی های دیگه. ولی اون آقای غنبری راننده کامیون سبزواری، اونی که همیشه من پیام میدی، با تو هم آیا با خودت، یعنی اگه یه بار پیام ندی خودم به شخصی نگرانت میشم. یک کف مرتب به افتخار هرچی راننده کامیون و هرچی سبزواریه.
خب دوست بعدی با آیدی مصطفی سلحشور فرمودن خربابا حتی به مورچه هم رحم نمیکنه، واقعا کفران نعمت نمیکنه. بله نظر منم همین هستش، پدر عزیزم کفران نعمت نمیکنه. خب دوست بعدی هم کیوان آندرلاین 04 ایشون هم لطف کردن داغوز تیوی رو داغوز هاپ گفتن. دم شما گرم، دست شما نکنه. آقای محترم پیشنهاد میکنم یه سر به چنل دیگه هم بزنید. هادی موحدی فرمودن خانه رفتن لاکی و یا لاکی قفلی زیر کنده هستم. و اما ریپلای های دوستان همیشه در صحنه، یکی گفته قفلی 2 بار رفته، بقیه دیگه هم زدن کانال 2، یکی نوشته کنده دوست داری، یکی نوشته اگه تو کف کنده هستی بگو کارت را بندازم و از این داستانا. بابا طرف حال کرده یه چی نوشته، منم کلی خوشحال شدم، اصلا حال کردم نظرشو نوشتش. تازه داشتن یه برنامه هم میذاشتن واسه این 2 تا لاک پشت علدن که اینا هم زیر کنده ببرم. شما چه اینجور بهش حمله کردین؟ درست نیست آقا، درست نیست. بله این لابلا یه تماس تلفنی داریم، بفرمایید. ورد خیر، این هادی موحدی کیه؟ وش بگو 100 تا مثل روبی میرم زیر کنده. یلا بگو، یلا قفلی جان یادت رفت کلیت زیر کنده بود، گنج کنی. گنج چیه؟ تو به گنج کنی و گنج اعتقاد داری؟ بله تلفن قطع شد. یه کامنت دیگه میخونیم که خیلی باحال بود. یه دوستی با یه آیدی عجیب و غریب تو کلیپ بچه چجوری به دنیا میاد نوشتش تازه اگه بچه گراز میفهمید که خانم معلم هم آره چقدر گریه میکرد. یعنی دهنتو سرویس. وقتی من این کامنت خوندم داشتم منهدم میشدم. واقعا دمتون گرم. بعضیا واقعا خود کامنت ها از کلیپ های ما بالاتر میشه. دمتون گرم. من همینجا باهاتون خداحافظی میکنم و خیلی زودم با برنامه بعدی برمیگردم. تا دیدار بعدی، شب و روزگار خوش. همراه های همیشگی دمتون گرم. میدونستین هر هفته بچه های دارگوز کلی زحمت میکشن تا لبخند رو بیارن رو لباتون؟ دوستای عزیز اگه از این مدل کلیپ ها خوشتون میاد توصیه میکنم ویدیوهای سریالی ما رو دنبال کنید.